سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. در این ویدیو میخوام با استفاده از لباس کودک به شما یاد بدم که 0 و 0 چجوری یه الگو طراحی کنید بدون اینکه هیچی بلد باشید. این لباسیه که من پارسال دوختم واسه دخترم. البته هنوزم اندازه‌شه چون سعی کردم سایزش جوری در نظر بگیرم که فقط واسه یکی دو بار نپوشه و بیشتر استفادهش کنه. با من همراه باشید. خب کاغذمون رو میاریم و شروع میکنیم با استفاده از یک خطکش. اول یک کادر مستطیل که یک کم آزادتر از این فضای ایجاد میکنیم. کاغذ من کاغذ A3 هستش. خب کادرمون رو ایجاد کردیم. البته یه مستطیل ضلع پایینی زیاد مهم نیست، بعدا ایجاد میکنیم. میایم اول از قسمت یقه اون اندازه ای رو که به دست میاریم تقسیم بر 2 روی کاغذمون که ما در قسمت راست صفمون اون رو میخوایم اول الگوی جلو رو بکشیم. نصف این مقدار رو که اندازه زدیم علامت میزنیم. اگه دوست داشتید یقه کمی بسته تر باشه میتونید این مقدار رو نیم سانت یا 1 سانت به سمت داخل علامت بزنید و کوچکترش کنید. خب از اینجا ببینید خط سرشونه تا خط یقه میشه گودی کف یقمون. ما اونو هرچی که هست همونو علامت میزنیم اینجا و شروع میکنیم به ترسیم یه نیم دایره منظم و تمیز. برای کشیدن الگو معمولا نصف بالاتنه جلو و نصف بالاتنه پشت رو ما میکشیم. خب من اندازه میذارم سرشانمو، مثلا برای من 5 سانته و این 5 سانت رو میام اینجا طراحی میکنم. ولی نکتهش اینه که شیب رو باید در نظر بگیریم که از این خطکش که اون بالا قرار دادی از دو طرف خط بغل گردن رد شده چه مقداری اومده پایین و مناسبه. من اندازه 1.7 زدم. شما بین 1.5 تا 2 میاید پایین و این 5 سانت رو اینجا ترسیم میکنید که میشه خط سرشانمون. اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. لطفاً کلید سابسکرایب رو بزن و زنگوله کنار اون فعال کن تا هر زمان ویدیوی جدیدی گذاشتم از اون مطلع بشید. اون خطکش که اون بالاست اون ترازیه که ما میخوایم با استفاده از اون تمام ابعاد رو به دست بیاریم و در جاش نباید حرکت بکنه. الان برای خط کف حلقه از این قسمتی که علامت زدم تا خطکشمون علامت میزنیم میشه خط کف حلقه و این علامت رو در طول کل این برگه ما اینو باید علامت بزنیم چون برای پشت هم همین خواهد بود. کف حلقه در قسمت جلو و پشت یکسانه. پس این میشه خط کف حلقمون که من اینو با قرمز کشیدم تا شما ببینید بهتر با خودکار و میشه این قسمت از این. خب برای پهنای این قسمت این اندازه رو که به دست آوردیم تقسیم بر 2 میکنیم که میشه نصف کادرمون و میشه تا این مقداری که زیر کف حلقه است مشخص میشه چه مقدار باید باشه که این از این نصفش که علامت زدم. بعد از اون میام این مقدار بین خط بالا و خط کف حلقه رو تقسیم بر 2 به اضافه 1 میام پایین و علامت میزنم که اول این خط کجی که میخوایم رو بهش وصل کنیم. ولی باید ببینیم این مقدار کارور بچه چقدره که اونو اندازه میزنیم. همین مقداری که در تصویر علامت زدم تقسیم بر 2 میشه و این مقدار به دست میاد و اونو علامت میزنیم و خط سرشانه رو کج به این وصل میکنیم. این میشه خط صاف قسمت حلقه آستین. بعد از اون نشون میدم که این مقدار رو باید قوس درست کنیم. یه قوس قشنگ حالا میتونید با دست یا میتونید با خطکشایی که توی بازار میفروشن ایجاد بکنید. همونطور که میبینید به راحتی نصف این الگو به دست اومد، نصف این پیراهن و حالا میمونه خطی که تا روی کمر کودک. شما میتونید این مقدار رو هر چی که دوست دارید این مقدار رو تقسیم بر 2 به دست میارم از این خط پهلو تا خط پهلوی بعدی. ولی در اینجا میخوایم ببینیم چقدر بیایم پایین. من این مقدار همونطور که دیدید علامت میزنم که میشه این. میتونیم هم از قسمت خطکش اون بالا تا خط کمری اندازه بزنیم، هر دو حالت میشه و این برای الگوی پشت و جلو یکسانه. همونطور که میبینید من این رو برای پشتم وصل میکنم چون این قسمت ها در انتها قراره به همدیگه دوخته بشن. پس شد این مقدار تقسیم بر 2 هرچی به دست من، حالا یه شیب مثلا کند یا تند هرچی شد به همدیگه وصل میکنید.
مخصوصا در کودکانی که شکم برجسته دارن مشکلی نیست که اینجا کمی شیب دار باشه. الان این شد الگوی این قسمت. ولی برای بچه‌ها مخصوصا همشون میشه گفت اونایی که شکم دارن کم یا زیاد 1.5 تا 2 سانت میایم پایین و این قسمت رو کج به قسمت پهلو وصلش میکنیم، چون وقتی که بچه اینو میپوشه در انتها باعث نمیشه که احساس کنی خط شکم برجسته شده اومده بالا. اینو توی دوخت متوجه میشید که واقعا نیازه. برای الگوی پشتم من همون مقداری که در جلو علامت زدم علامت میزنم. فقط برای کف حلقه پشت 2 تا 2.5 سانت میایم پایین و این خط رو همونجور که میبینید طراحی میکنم. میتونید با خطکش طراحی کنید یا دستی و وصلش میکنید. برای سرشانه خط الگوی پشتم همون مقداری که در جلو زدید همون رو باید در پشتم ایجاد کنید و خیلی راحته. همون مقداری که اومدید پایین، یعنی 1.5 تا 2 سانت میایم پایین و اون 5 سانتی که من مثلا به فرض 5 سانت زدم همون 5 سانت رو این قسمتم ایجاد میکنم. خط کارمونم اینجا باید ما کاملش بکنیم چون در الگوی پشتم یکسان با الگوی جلو. این خط که کشیدیم فقط برای کارور پشت معمولا نیم سانت ما این رو به علاوه میکنیم، یعنی رقمی که اینجا تقسیم بر 2 شده رو به اضافه نیم سانت میکنیم، چون از قسمت جلو کارور کمی میره توی قوس دست که به سمت جلو حرکت میکنه، ولی از پشت فضای صافتری داریم و این خط رو کامل میکشیم به این قسمت. میبینید نسبت به خط آستین جلومون این شیبش صافتری داره. خب این مقداری که اینجا بود رو دقیقاً همین پشتم علامت میزنم و این کف حلقه رو طراحی میکنیم. اگر ویدئوی آموزشی من رو دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو بزنید. این کار کمک میکنه تا با انگیزه بیشتری برای شما تولید محتوا کنم. متشکرم. برای خط کمریمون هم همین کار میکنیم. هرچی که اینجا بود برای پشتم همون رو قرار میدیم. البته میتونید منهای نیم هم انجام بدید چون از پشت کمتره و خب بچه‌ها شکم بیشتری دارن، میتونید جلو رو بیشتر در نظر بگیرید، ولی من ترجیح میدم که این کار انجام بدم و صافه مثل جلو چون شکم نداریم این خط کاملا صافه. پس این شد پشت و این هم شد الگوی جلومون. به همین راحتی الگوی ما رسم شد. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.